इश्क किया मैंने हाँ मैं हारा मैं हारा मैं हारा الو سلام. سورپرایزم چطور بود؟ از این بهت گفت؟ تو چی میخوای همزه؟ تو گفته بودی این جنگ بین من و توه و نفر سومو دخالت نمیدی. سومی دخالت نکرده. نمیتونم دخالت کنم. اما آره، مثل یه سلاح استفاده میشه و همیشه خواهد شد. پس یه بار حمله کن و این جنگو تمومش کن. چرا جنگی تموم کنم که هنوز شروعم نشده؟ بی خیال، الان چرا حرف از جنگ و این چیزا میزنی؟ ولش کن. امروز برام جشنه. امروز اولین روزم توی شرکته. من میخوام با تو جشن بگیرم. ساعت 7:30 همو میبینیم. حاضر باش. من نمیام همزه. باشه، من میام. داری تهدیدم میکنی؟ ساعت 7:30. زمانشو من تعیین کردم. مکانشو تو تعیین میکنی. رد میکنم. وقتی کارتو ول کردی پس چه نیازی بود سر یه کار دیگه بری؟ راحت توی خونت بشین. ببخشید، من کارمند نیستم، بلکه اونجا رئیسم و میخوام کالکشن خودم رو عرضه کنم و فکر نکنید که به واسطه یه مادر شوهر اونجا رفتم. تلاش خودم بوده. آره. شما اینو نصیحت کنید. این کجا به حرف من گوش میده؟ چرا اینقدر بهش گیر میدیم؟ دخترم بعد روزها اومده. فقط ببینش و خوشحال شو. وای بابا صدیقی، شما خیلی نازید. آفرین، همش بهش رو بدین. میونه ما رو به هم میزنید؟ خب دیگه به هم گزارش بدید. گزارش؟ آره، گزارش سلامتیشو. غذا میخوره یا نه؟ داروهاشو به موقع میخوره؟ استراحت میکنه؟ ها؟ یهویی حرفتو عوض کردی. مجبورم این کارو بکنم. قواعد نباید یادتون بره. خب بگید دیگه. آره، خوبم. حالم خوبه، خدا رو شکر. واقعا؟ باشه، من نتایج پرونده رو میبینم. دختر من خودم رفتم پیش دکتر، گفت آزمایش جدید باید بدم. آزمایش‌های قبلی رو که نتیجه‌شو دیدی. که اینطور باشه. دخترم به حمزه هم زنگ بزن. من شام درست میکنم، با ما شام بخورید بعد برید. نه، اون اصلا نمیدونه من اومدم اینجا. تا چند ساعت دیگه میرم. فعلا یه چیزی بیار. باشه، میارم براش. چی میخوری؟ هرچی. هرچی درست کن. الو؟ قبول دارم که من دفتر فرستادمت، اما به این معنی نیست که اصلا خونه بر نگردی. خب تازه از دفتر زدم بیرون. دارم میرم به یه جلسه. وای وای، تو اولین روز جلسه ها؟ باشه، موفق باشی. باشه، ممنون. راستی گوش کن، اگه به کمک نیاز داشتی و توی جلسه چیزی رو نفهمیدی زنگ بزن از من بپرس. من بهت میگم و کمکت میکنم. باشه، حتما. خدافظ.
جلسه داری جایی میری؟ میرم خونه این مامانم. الان؟ همه چی خوبه؟ میرم دیدنشون. تا چند ساعت دیگه برمیگردم. باشه. تو داری چی کار میکنی؟ خاله شما وضعیت آشپزخونه رو نبینید. باور کنید دارم غذا درست میکنم. اگه میخواستی چیزی بخوری خب به رزاق میگفتی، اون برات درست میکرد. نه خیر نه، برای خودم درست نمیکنم، برای حمزه درست میکنم. راستش امروز اولین روز کاریش بود. بیچاره هنوزم توی جلسه است. خسته برمیگرده. پس بهتره براش یه غذای مخصوص باشه تا برای روز بعد واسه کار رفتن انگیزه بگیره. به همین دلیل دارم براش غذا درست میکنم. بعد اینکه غذا رو درست کردم میرم حاضر میشم. بعد صدای ماشین میشنوم و میدوام براش درو باز میکنم. دوست داره. باشه خوبه. شما نگران آشپزخونه نباشید، من خودم تمیزش میکنم، قول میدم. به کمک احتیاج داری؟ آره کمک کنید. اگه این سبزیجاتو خوردش کنید ممنون میشم. ها؟ حتما. در ضمن کوچولو خوردش کنید، خیلی بزرگ نباشه. ممنون. بازم ممنون. چی کارم داری؟ چه دختر خوبی میشی وقتی به حرفم گوش میدی. پرسیدم چی کارم داری؟ بشین. بشین. عظیم. سلام مامان. علیک سلام. حنا نیومد؟ مگه خونه نیست؟ ببینم یعنی چی؟ اون همسر توه، داری از من میپرسی؟ رفته خونه مادرش. من فکر کردم بهت خبر داده و رفته. آره چند بار با هم تماس گرفته ولی خب نتونستم جوابشو بدم، توی جلسه بودم. الان باهاش تماس میگیرم. ممنون.
چی میخوری؟ یه چیز گرم یا خنک؟ هیچی نمیخوام. چی کارم داشتی؟ من خیلی وقت ندارم. فعلا بمون. یه چیزی بخور بعد برو. ببخشید گارسون. من قهوه میخورم و خانم یه کیک شکلاتی چون دوست داره. گوش کن. با آرامش بیار. عجله‌ای نداره. هنا نیومده؟ من که خونه نیست. این یعنی چی؟ اون همسر توه. داری از من میپرسی؟ رفته خونه مادرش. من فکر کردم بهت خبر داده و رفته. بچه ها شام آماده است یا نه؟ رزاق جان. بله عمو، اون نیست. چی شده؟ میخواستم از رزاق بپرسم شام کی حاضر میشه. شام که سر وقت قرار بود حاضر بشه، اما به خاطر شما امشب دیر میشه. به خاطر من؟ چرا؟ من چیکار کردم؟ شما چیکار کردین؟ شما توی اولین روز کاری حمزه یه عالمه کار سرش ریختید. اون هنوزم توی جلسه است. جلسه؟ میخواین جونشو بگیرید؟ من به عارف گفته بودم بهش سخت نگیره، اما به نظر میرسه اشتباه کرده. باشه دخترم، ما شام میخوریم و اونم بعد میخوره. نه خیر، این اتفاق نمیفته. راستش عمو من با دسته خودم براش غذا پختم. پس تا وقتی شوهرم نیاد هیچکی قرار نیست شام بخوره. باشه؟ من رفتم. باشه. این دختر یه شیر به تمام معناست. باید ازش ترسید. بدون اجازهش غذا نخوریم. حتما فردا هم نمیذاره سیگار بکشم. صبر کردم دیگه میرم. اصلا امکان نداره. تو به خواسته من اومدی و به خواسته منم میری. پس هر مزخرفی که میخوای بگی بگو. چرا ساکت نشستی؟ عادت دارم ساعتها ساکت بشینم. خودت میدونی. تو اراده خودتو تغییر دادی، اما من عادتامو نه. بشین. حمزه بشین. حمزه عظیم زنگ زده. حتما رسیده خونه. من باید خب که چی؟ جوابشو بده و بگو که دیر میکنی. اینو ببین، زن منم داره زنگ میزنه.
سلام عزیزم. آره چطوری؟ منم دلتنگت شدم. نه خیر، هنوز جلسه ادامه داره. نه بابا، میدونی چیه؟ مشتری روبروم خیلی داره عجله میکنه. نه 100% شام با تو میخورم. خداحافظ. راستی خالد به مالک گفتی که بیاد نه؟ آره من بهش گفتم که تو این فصل قراره گلای تازه بیاد. بابا حمزه گوشیشو جواب نمیده. اشکال نداره دخترم، حتما توی جلسه است. حتما میاد، سر شلوغه، ایراد نداره. عمو خاله، شما چرا میخواین تنبیه بشین؟ شما شامتون رو بخورین دیگه. نه خیر دخترم، ما تصمیم گرفتیم که امشب هممون با هم شام بخوریم. من بازم بهش زنگ میزنم. دخترم تو هم برای شام اینجا میمونی؟ خالد معلومه که میمونه. من فقط پرسیدم. اینو بده به گارسون، بقیه‌اش مال خود باشه. حمزه کاش حنارم می آوردی پسرم. راستش خاله خونه یکی از همکارام نزدیک شماست. برای عیادتش اومدم و خب گفتم که تا اینجا اومدم یه سرم به شما بزنم. اما کجاست؟
همین چند دقیقه پیش رفت بخوابه. نه خاله، اصلا نیازی نیست. بذارید استراحت کنه. سلام منو بهش برسونید. با اجازهتون من دیگه میرم. متشکرم بابت همه چیز. نه خیر پسرم، بشین تا من برم برات چای بیارم. نه خیر خاله، اصلا نیازی نیست زحمت بکشی. من میرم. در ضمن خیلی هم دیرم شده. خب خاله، خداحافظ. خدا نگهدار پسرم. زنده باشی. عظیم کجاست؟ دارم از تو میپرسم. عظیم کجاست؟ بله. خب خونه مامانت رفته بود دنبال تو. حتما وقتی اومدم بیرون اون رسیده اونجا. عجب قایم موشکی شد. من الان بهش زنگ میزنم. خوش اومدی قربان، خوش اومدی. بیا روزت چطور بود؟ خوب. عالیه، اولین روز کاریت خوب بوده. روز تو چطور بود؟ عالی بود. خیلی خیلی تبریک میگم. چرا؟ قراره کتک بخوری. از کی؟ از زن دیگه. از کی؟ خیلی عصبانیه. 3 ساعت رو پا وایساده و برات غذا درست کرده. اون وقت تو الان میای؟ امروز 100% مشت میخوری. خب رومی کجاست؟ تو اتاقشه. آره. اولین روز کاریم بود. خیلی خسته شدم. همش به گوشی نگاه میکردم. الان زنگ میزنه. اما تو زنگ نزدی. توی جلسم همش چشمم به گوشی بود. اما دریغ از یه زنگ. منم ول میچرخیدم. همش از این ور به اون ور. بعدش گشنم شد. واسه همین شد که برگشتم. غذات روی گازه. به رزاق بگو برات بیاره. به رزاق؟ رزاق هر روز برام غذا میاره. امروز اولین روز کاریم بود. ساکت. دیگه ساکت شو. دلم میخواد سر تو بکوبم به دیوار. 3 ساعت توی آشپزخونه برات غذا درست کردم، اونم توی این هوای گرم. 4 نوع غذا برات درست کرده بودم و یه نوع دسرم درست کردم.
نخیر به من نگاه کن. به من بگو این چه جور جلسه‌ای بود که این همه مدت طول کشید؟ هان؟ اونجا رو نگاه نکن، منو نگاه کن. دارم باهات حرف میزنم. خب بهت میگم دیگه. چیو؟ الان بهت میگم. چیو؟ داری چی کار میکنی؟ من دارم باهات حرف میزنم. بگیر. این چیه؟ بزن، سرم واقعا میشکنه. چی؟ بگیر. نخیر. ولش کن بابا. امشب اعصاب منو بدجور خورد کردی. کلی زحمت کشیدم. گوش کن. گوش کن. معذرت میخوام. دیگه تکرار نمیشه. نبایدم بشه. حتما. وگرنه با این سرتو میشکنم. باش. آره. بریم. کجا؟ 4 نوع غذا که درست کردم باید بخوریم. باشه. بریم دیگه، چرا نگاه میکنی؟ من داشتم به شما زنگ می زدم. من آمدم دنبالت. خونه مامانتی نه؟ من رفته بودم خونه کاره. چرا گوشی تو برنداشتی؟ درس میخوندیم، گوشیم سایلنت بود. برای رفت و آمدت هیچ پابندی نیست، اما خوب میشه که به هم خبر بدی و بعدم بری. هنم خیلی غذای خوشمزه و فوق‌العاده دختر. توی دستای عروسمون جادو است، جادو. واقعا غذای خوشمزه‌ای درست کردی رومی. نوشه جان خاله. مامان شما الکی بردیش سر کار. گوش کن، از فردا تو آشپزخونه کار میکنی، درسته؟ نه بابا. کسی همسر منو مسئول آشپزخونه نمیکنه. در ضمن این غذا رو مخصوص برای من درست کرده. فقط داریم با هم شریک میشیم. باشه بی خیال. پسر یک کاری کن که تو هر روز به عنوان روز اول کاریت بری سر کار. به همین بهونه حداقل غذای خوب گیرمون میاد. امروز با کی جلسه داشتی و چرا دیر اومدی؟ دی خیال بابا لطفاً. سر میز غذا در مورد کار حرف نمیزنیم. از امروز این قانونمونه. اینجا نشستم با شما وقت بگذرونم. در مورد کار حرف نمیزنم. آره منم با این حرفش موافقم. پسرم درست میگه. آلیا برای خودت غذا بکش. بفرما. من خوردم. اینا تندن، دهنم میسوزه. یکم تنده. معلومه که میسوزی. خب
خب غذا تنده دیگه. بهش آب بده. آب بده بهش. آره من عاشقش شدم. کبابو بده من دختر جون. بابا برای بقیه هم بذارید بده من دیگه، خیلی خوشمزه است. بده بیا. نه خیر، من هنوز چیزی نخوردم. حنا نیومده؟ مگه خونه نیست؟ ببینم یعنی چی؟ اون همسر توه، داری از من میپرسی؟ رفته خونه مادرش. من فکر کردم بهت خبر داده و رفته. کاش حنا را می آوردی پسرم. من اومدم دنبالت. خونه مامانت نه؟ من رفته بودم خونه کاره. چرا گوشی تو برنداشتی؟ درس میخوندیم، گوشیم سایلنت. زویا سری بیا دختر، من دیرم شده. باشه مامان اومدم. شما هم اول صبحی بهم گیر میدیدا. میدونی چی تو فکرم بود؟ نه، به چی فکر میکردی؟ چی بهتون بگم مامان؟ دیگه کاملا مطمئن شدم. مامان ببینین حرف من اینجا نشون که این آلیا بین این دوتا اختلاف میندازه. یواشتر بگو. اون همچین کاری نمیکنه چون دختر عاقلیه. عاقل؟ اونم آلیا؟ میتونم شرط ببندم اون هنوز شبا عروسک بغل میکنه و میخوابه. خواهش میکنم زویا این حرفا رو جلوی رومی نزن، وگرنه ممکنه نگرانش کنی. رومی و نگرانی؟ مامان شما قراره نگران بشید. شما که دارید رومی رو با خودتون شرکت میبرید، آلیا حس ناامنی میکنه، بعدش هم دردسر شروع میشه. زویا تو کسی رو دوست داری؟ نه خیر. چرا؟ منظورم اینه تو پسری رو دوست داری یا نه؟ اگه نداری به من بگو. بعدش من یه پسر انتخاب میکنم و تو رو از این خونه مرخص میکنم تا بتونم یه نفس راحت بکشم. معذرت میخوام مامان که دلتو میشکنم، اما من قصد ندارم از این خونه برم. اما گزینه داماد سرخونه رو میتونید بهش فکر کنید. خدا. اول صبحی در مورد ازدواج حرف زدید، الان تا شب درگیرشم. تو چیزی گفتی؟ نه خیر اصلا. بریم. به نظر میرسه هنوز واسه اتفاق دیشب با هم قهرید. چه اتفاقی؟ همین که دیشب سرگردون دنبال همدیگه میدویدین. ببین هنا، از حرف من ناراحت نشو. اما اگه تو به عظیم از اول خبر میدادی این اتفاق نمیافتاد. بله. اشتباه از من بود. من باید گوشیشو جواب میدادم. وقتی اونجا رسیدم هنو توی مسیر برگشت خونه بود. سوء تفاهم پیش اومد. ببین پسرم، سوء تفاهم سر این مسائل کوچیک بعضی وقتا دلیل دعواهای بزرگ میشه. دیگه خودتون عاقل و فهمیده ای. خوب و بدتون رو میفهمید. اگه از حرف من ناراحت شده باشید. این چه حرفی میزنید؟ شما حق دارین که به ما نصیحت بکنید، اما اون چیزی که شما فکر میکنید نیست. ما با هم قهر نیستیم. خیلی خوبه.
به گفته اون عوضی اونجا رفتی. هنو اینطور پیش نمیره. اینطوری که خودت و داداش عظیمو با مشکل مواجه میکنی. داداش عظیمو از دست میدی. مشکل شروع شده. من دیشب توی چشماش جواب دروغمو به دست آوردم. خب عزیزم از ازدواجت محافظت کن. مراقب رابطه خودت با داداش عظیم باش. کارن اون طرفم رابطه اون دوتاست. نمیشه فقط یه نفر رو نجات بدم. حمزه رو ببین دیگه داره شورشو در میاره. میدونم به این رفتارش ادامه میده چون تو ساکتی و همینطور ساکت میمونی. دیروز برای یه لحظه میخواستم اونو بکشم. کاش برای مرگش دعا میکردم. حداقل اینجوری تحقیر نمیشدم. عزیزم تو چت شده؟ با عصبانی شدن هیچی نمیشه. تو اصلا تو یه کاری بکن، بازم بهت میگم به یکیشون این قضیه رو بگو. من میدونم حنا که اصلا آسون نیست، اما یکیشون باید طرفدار تو باشن. اینجوری جلوی خیلی ضرر رو میتونی بگیری. اینطوری ساکت هم نمیمونی. इश्क किया मैंने हाँ मैं हाँ